work do you do exactly? Demon hunting. سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جایی که هستید شاد و سلامت باشید. توی ویدیوی امروز میخوایم انیمیشن سریالی دیویل می کری رو با هم بررسی کنیم. امیدوارم که از دیدنش لذت ببرید. به طور خلاصه داستان درباره دانته، شکارچی شیاطین مزدوریه که تلاش میکنه یک زندگی آرومی داشته باشه و با شکار کردن بتونه زندگی خودش رو بچرخونه. اما در این بین خودش هدف اصلی نقشه بزرگی میشه که میتونه مرز بین دنیای انسان‌ها و شیاطین رو از بین ببره و همه رو نابود کنه. دانته از گذشته خودش و نقشی که توی این نبرد داره بیخبر و با دشمنانی مرگبار روبرو میشه. اون حالا باید حقیقت رو کشف و موضع خودش رو مشخص کنه و از فاجعه‌ای که جهان رو تهدید میکنه جلوگیری کنه. Let's dance. این انیمه از نتفلیکس پخش شده و بر اساس مجموعه بازی‌های محبوب دیویل می کری ساخته شده که دنیای جذاب و نبردهای حماسی و ماجراهای پرهیجانش طرفداران خودش رو داره. بازی دیویل می کری ابتدا به عنوان رزیدنت اویل 4 شروع کرد و بعد از توسعه‌های مختلف با یک تم ترسناک‌تر و اکشن‌تر از نسخه اولیه ایجاد شد و توسعه دهنده‌های بازی احساس کردن که خیلی از نسخه‌های قبلی و داستان اورجینال متفاوت و فاصله داره. پس از دوباره طراحی کردنش و با اضافه کردن شیاطین دیویل می کری ساخته شد. از این بازی یک انیمه سریالی دیگه هم در سال 2007 ساخته شده که یک فصل و 12 قسمت داره و پیشنهاد میکنم که اگه دوست داشتید حتما اون رو هم تماشا کنید، چون از نظر خیلی ها میزان وفاداری نسخه ژاپنی به بازی و داستان اصلی بیشتر از نسخه ساخته شده توسط نتفلیکسه. سریال با خرگوش سفید شروع میشه، کاراکتری که توی داستان اصلی و بازی خیلی کم رنگه، اما به نظر من از نقاط قوت سریال بوده و خط داستانیش و حضورش باعث شد که سریال جذاب بشه. این کاراکتر کاریزماتیک به دنبال شمشیری به نام شمشیر اسپارداست و انگیزش اینه که دروازه بین دو جهان رو باز کنه و شیاطین رو به دنیای انسان‌ها بیاره. اما برای این کار علاوه بر شمشیر اسپاردا نیاز به خونش داره. اسپاردا بزرگترین شمشیرزن دنیای شیاطین و دست راست ارباب دنیای شیطان‌ها ماندیس بوده. ماندیس می‌خواسته دنیای انسان‌ها رو تحت کنترل خودش در بیاره، اما اسپاردا باش مخالفت میکنه و مانع از اجرای نقشش میشه و از شمشیرش برای مهرموم کردن دروازه بین دنیای انسانی و شیطانی استفاده میکنه و طلسمی روی اون میذاره. اسپاردا با یک انسان ازدواج میکنه و 2 فرزندش به نام دانته و ورجین متولد میشن و ترکیب خونشون با گردنبندهایی که مادرشون به گردنشون میندازه و شمشیر پدرشون طلسم دروازه رو میشکنه. Sword of the Demon Knight Sparda. سریال شروع قدرتمندی داره و کیفیتش هم بالاست، اما مسیر متفاوتی رو نسبت به داستان اصلی دنبال میکنه و نکته‌ای که تا حدودی طرفداران بازی اصلی رو ناامید کرده تمرکز بیشتر زمان سریال به شخصیت لیدی یا همون مریه. شخصیت لیدی یک انسان و شکارچی شیطانه. زمانی که مری کودک بود پدرش با تحقیقات و تلاش‌های زیادی تلاش کرد که خودش رو به یک شیطان تبدیل کنه تا بتونه از خانواده‌اش محافظت کنه، اما با وسواس و ترس بیش از حد خودش رو تبدیل به یک قاتل میکنه و مادر مری رو میکشه و بعد از اینکه خونه‌شون در آتیش میسوزه مری که بی سرپرست شده با نفرت از شیاطین به زندگی خودش ادامه میده و به آرکام سازمانی که علیه شیاطین مبارزه میکنه میپیونده. اما توی داستان اصلی پدرش آرکام اسمش رو مری میذاره و برخلاف اون چیزی که توی سریال دیدیم و آتش‌سوزی خونه مری، پدرش هنوز زنده است و با توجه به اینکه قبل از آتش‌سوزی با تحقیقات و آزمایشاش تونست به شیطان تبدیل بشه، امکانش هست که هنوز هم توی سریال زنده باشه و ما خط داستانی دیگه ازش رو داشته باشیم. نقد دیگه طرفداران بازی به شخصیت لیدی یا مری خفن نشون دادن زوری این شخصیت و دیالوگ‌های همراه با فحش بوده. همینطور تمرکز و زمان بیشتری که سریال به این شخصیت اختصاص داده و با برداشتن تمرکز از روی شخصیت اصلی مثل دانته اون رو به یک شخصیت مکمل داستان تبدیل کرده و از اونجایی که سریال قرار فصل‌های بیشتری داشته باشه تلاش کردن که شخصیت‌های جدیدتری رو به ما بشناسونن تا بعداً بتونن داستان اونها رو گسترش بدن و در ادامه با دانته ما رو جذب داستان کنن که این کار باعث نارضایتی بیننده ها به خصوص طرفداران بازی شد. از نظر اکثر بیننده ها نقطه قوت این فصل وجود خرگوش سفید و خط داستانیش بوده، چون که بجز اون و شخصیت لیدی ما توی این فصل اطلاعات بیشتری رو درباره شخصیت ها به خصوص دانته نداشتیم و به طور کلی فصل اول در واقع یک پیشنمایشی از فصل دوم این سریال بوده، اما در کل سریال جذابی بوده و امید به اینه که توی فصل‌های آینده بیشتر اون تمرکز رو روی شخصیت دانته ببینیم. اگه سریال رو دوست داشتید و نکته نظرتون رو جلب کرده حتما برام بنویسید و ممنونم که این ویدیو رو دیدید. امیدوارم که دوستش داشته باشید. مراقب خودتون باشید. خداحافظ. I work better with music.